یکی از جذاب‌ترین تیم‌های تاریخ فوتبال آلمان 2014. امروز توی این ویدیو می‌خوایم مسیر قهرمانی آلمان در جام جهانی 2014 رو با هم دیگه ببینیم. قبل شروع جام مردم طبق معمول از آلمان انتظار زیادی داشتن. ژرمن‌ها بعد از هزیم مقابل اسپانیا در سال 2010 برای شروع عزم زیادی داشتن. آلمان برای آمادگی در جام بازی‌های دوستانه زیادی برگزار کرد، مثل تمام تیم‌های دیگه. 15 آگوست 2012 آلمان و آرژانتین با هم دیگه بازی کردند و آرژانتین تونست 3-1 بازی رو ببره. 14 نوامبر 2012 آلمان به مصاف هلند رفت و بازی با نتیجه 0-0 تمام شد. آلمان در ادامه مسیر با تیم‌های انگلیس و کلمبیا بازی کرد تا برای جام آماده بشه. کادر افسانه‌ها. آلمان برای جام 20م کادر خبره‌ای داشت. کادر فنی این تیم نقش زیادی در موفقیت این تیم داشتند. توماس شنایدر یکی از مربیان تاکتیکی کادر یواخیم لو بود. اون یکی از مشاورای ارشد لو بود و به تیم کمک زیادی کرد. اندریاس کوپکه مربی دروازه‌بان‌های این تیم بود. اون جزو کسایی بود که نقش زیادی توی توسعه هنر دروازه‌بان‌ها داشت و یکی از دلایل موفقیت دروازه‌بان‌های تیم این بود. هانسی فلیک دستیار اول یواخیم لو بود، کسی که سالها بعد اسمشو در فوتبال اروپا شنیدیم. یواخیم لو مرد شماره اول نیمکت آلمان بود، مردی خونسرد که با تیشرتای چسبونش تیم رو هدایت میکرد. یواخیم لو از ساختار 4-2-3-1 استفاده میکرد. این فرمیشن به تیم اجازه میداد تیم هم در خط حمله و هم در فاز دفاع قوی باشه. لو از اول قصد داشت تا بازیکن‌های خاصی رو با خودش به جام ببره. لارس بندر یکی از اون استعدادها بود. به دلیل مصدومیت یواخیم لو از بردن این بازیکن به جام منصرف شد. ایلکای گوندوان هم یکی دیگه از اون بازیکن‌ها بود. همچنین رویس هم به همین دلیل جام رو از دست داده بود. 16 ژوئن 2014 آلمان قرار بود کار خودش رو مقابل پرتغال آغاز کنه. پرتغال مدعی نبود، اما کریستیانو رو داشت. و با پنالتی که روی گوتسه اعلام کرد آلمان رو 1-0 جلو انداخت. گل بعدی رو ماتس هوملز به ثمر رسوند و بعد مولر 2 گل دیگه زد و به هوادارها نشون داد که مولر 2010 برگشته، این بار بالغ‌تر و با تجربه تر. البته اگه درگیری با پپر رو جزو نابالغی حساب نکنیم. یواخیم لو اولین درس رو به خوبی پس داده بود. آلمان تو بازی اول نشون داد که حرفای زیادی برای گفتن داره. تسلط به توپ. با بازی اولی که آلمان جلوی پرتغال انجام داد متوجه شدیم که تسلط بر توپ یکی از ویژگی‌های برجسته اون آلمانه. آلمان‌ها با بازی کوتاه و پاس‌های کوتاه توپ رو به خوبی پخش می‌کردن. خط هافبک فوق‌العاده یکی دیگه از ویژگی‌های اون آلمان بود. شما در فوتبال برای تسلط به توپ به هافبک‌های خبره نیاز دارین. تونی کروس، سامی خدیرا، باستیان شوانشتایگر، اوزیل بازیکنایی بودن که توی این کار استادن. از یواخیم لو راجع به قهرمانی سوال می‌پرسیدم و یواخیم لو میگفت واقعیت اینه که بقیه تیم‌ها هم برای قهرمانی در این جام می‌جنگن و فقط ما نیستیم که اومدیم تا قهرمان بشیم. بازی دوم آلمان مقابل غنا بود. شاید عجیب باشه ولی تنها تیمی که تونست اون آلمان رو متوقف کنه همین غنا بود. بازی دوم 2-2 تموم شد. بازی آخر دور گروهی مقابل آمریکا بود. اونا تونستن 1-0 آمریکا رو ببرن تا جواز حضور در مرحله حذفی رو بگیرن. مرحله بعدی 1/16 نهایی بود. آلمان به مصاف الجزایر رفت. الجزایر مقابل آلمان جنگید و یکی از جذابترین بازی‌های جام رو به جا گذاشت. الجزایر برای برد مقابل آلمان همه کار کرد، اما آلمان قسم خورده بود. و در وقتهای اضافه تونست الجزایر رو شکست بده. مقصد بعدی ریو د ژانیرو، رقیب بعدی فرانسه.
فرانسه دشام تورنمنت خوبی رو داشت سپری می‌کرد. اونا هندوراس و سوئیس رو برده بودن و مقابل اکوادور مساوی کرده بودن. دقیقاً نتایجی مشابه نتایج آلمان در مرحله گروهی. در 1/16 هم نیجریه رو شکست داده بودن و به مصاف آلمان یواخیم لو اومده بودن. بعد شروع بازی با سانتر کروس برای هوملز انجام داد، گل اول بازی برای آلمان به ثمر رسید. 1-0 شد. در ادامه فرانسه هر چقدر برای گلزنی تلاش کرد نتونست دروازه نویر رو باز کنه. آلمان با درخشش نویر تونست فرانسه رو ببره. مقصد بعدی بلو هوریزنته. آلمان به مصاف برزیل رفت. برزیل میزبان جام بود و بعد مصدومیت ستاره خودش یعنی نیمار وضعیت خوبی رو نداشت. تیم از لحاظ روحی و فنی به مشکل خورده بود. بازی آلمان و برزیل شروع شد. برزیل میزبان اون جام بود. اون جزو مدعی‌ها بود. در همون دقایق اول با توپی که روی بند کفش مولر ارسال شد، دروازه جولیو سزار باز شد. چندین دقیقه بعد کلوزه برای دومین بار دروازه حریف رو باز کرد. دقایق بعد 3 4 5 6 7 آلمان داشت فوتبال رو به همه دنیا یاد میداد. میزبان از جام حذف شد و آلمان برای قهرمانی فقط به 1 برد نیاز داشت. آلمان برای رسیدن به فینال همه کار کرد و بی‌نقص‌ترین فوتبال رو بازی کرد. حریف در فینال آرژانتین سابیا بود. آرژانتین سابیا بیشتر محتاطانه بازی می‌کرد. آرژانتین سابیا مهره‌های کمتری رو نسبت به آلمان یواخیم لو داشت. اما آرژانتین لیونل مسی رو داشت. لیونل مسی شاید تنها کسی بود که میتونست اون آلمان رو به تنهایی شکست بده. بازی شروع شد و گونزالو ایگواین دروازه آلمان‌ها رو باز کرد، اما گل مردود اعلام شد. آرژانتین بارها سعی کرد تا دروازه نویر رو باز کنه، اما این اتفاق نیفتاد. آلمان هم برای گلزنی تلاش‌های زیادی رو کرد. بعضی از توپ‌ها به تیر خوردن، بعضی از توپ‌ها به بیرون رفتن و بعضی دیگه از توپ‌ها رو سرخیو رومرو دفع کرد. قبل اینکه بریم به وقتای اضافه دقیقه 88 یواخیم لو تعویض انجام داد. میروسلاو کلوزه رو از بازی بیرون کشید و ماریو گوتسه رو وارد زمین کرد. توپ از سمت چپ زمین به ماریو گوتسه ارسال شد و اون با یک ضربه دروازه سرخیو رومرو رو باز کرد. آلمان 1 جلو افتاده بود. رویای آرژانتینی‌ها غرق. رویای آرژانتینی‌ها کم کم در حال غرق شدن بود. به این ترتیب آلمان یواخیم لو با فوتبال بی‌نقصی که بازی کرد تونست قهرمان جام بشه.